सलाम अलैकुम इरशादुल्लाह सादत टाइम पशे प्रोग्राम को ची मनने खुश आमदीद में नुन आज़ाद बास को ची खास मेहमानदारी वलिसी जरगा को चनंग रारे खलकन्ना पड़कुना नुमाइंदई हाजी से हज़रत इलियास हाजी से मन तन बेला बेल मौजू तुबारा यागत कदीमन और मन तनी बास के मन जमदे पोड़ा हाजी से खुश आमदीद में कमी और तशक्कर के वरना मानते वक्त देजिस मेहरबानी तशक्कुर से ऐसे पक बास से अलते शुरू कमन के वियना मजलिस दे बाद बेल्जियम ब्रुक्सले को काती की को दा हदफ दे वही मेहरबानी अलबत्ता हम आगे वियना गई वियाजस दावत आज रस्मी सगळ्यां माना मा दोस्तान के खुदी बेल्जियम खुजान या ब्रुक्सल शहर खुजान मैं दोस्तान जब खबर भी आई जगह माना मैं बेवाम यान मैंने अब तकाज़ा आगे के बाद मैं فقط جایی مینا ایران خاص سیاسی کمی پروگرام نه فقط من اما کدی دوستان اگه چنین بیان و دنداران نان فقط خاص ملاحه و مینا باید مراقبت دیدنی یعنی یه خلق دعوتی دیوای تاکه تاریخ پشین سلیه پشیان وری جمع افغانان از کدیتن سرگه خود زیادتر پشیان زیادان یا البته یا امانی چم افغانان یا پشی یا نورستانی جمعی امانی باید چکه ای شایدن و ای آن طبعا پشیان زیادان طبعا تی دعوت تیسه که ولی یا اگه ادهم امالا آگو یا پختون با هر قسم خلاق لیگه من ایویای من الله هیگ نون مجلس با رای ده او بو خوشحال ببهم که ما دوستان جمع ودنداران انجام لاجم بو صحیح پروگرام وای من به درک زیاد جلسه که این سن افغانستان کجا ورگان ولی من جلسه اندام من به درک زیاد خوشحال به اجی سب امارت اسلامی ایکمنتن افغانستان اسلارنگا بیرغیر شرلاین نبا میباره ما شخصی نظر و کوشی او کتب بیرغی منی کو اسلامی امارت از شلک بیرغستا یا شامک شونک علینی ملی بیرغ فقط من خلاص من میگه افغانان از چو اگان افغانستان ملی حیثیتی ملی بیرغستان منیگم او اگه کدی اگه جمع افغانان اساسی قانونی یه بیرغ تصویب کرده است من فقط افغانستان ملی بیرغستان منیگم آیا جنگ هل اسپندشی؟ جنگ خو اماده معلوم سیگه اروسانا وقت ده تا ایویا اما به دریگن گره طالبانیچ تی به دریگن گره طالبان پیچ گره جنگ دا پجوال ایجیوه ولی من پگره ده جنگ خلاص پنده نسی اگر خلاص پنده پیدا بیویتیا ایوه بیویتیا ایوه طالبان افغانستان کجا واقداری کجان جنگ ایوه به ختم نسی ایما لایگو طالبان واقداری کجان ولی لمای داعش و وری گروه پیدا بیویان ولی منان نظرم خلاص جوسی اگه جنگ خلاص پنده نسی باید افغانان چک کمیگه سه شیردلیان یا طالبانان وری کدیان اگه واقعا افغانانان نه خارجی ایت خلق اگه واقعا افغانانان افغانستان مشرنیان شم خلق باید سرن این تا این حکومت جبه نگه خلق ناخوشیست داده حکومت ده کتی مجلس کی ویانا کو چکچو اهدافی کو کنج او کتی موضوع تشرا بحث کا کو البته ویانا غنده اما کدی داوت اگه آجش سب کدی خلق اگه آج اگر من موگه استمانا افغان شمول غنده آج ولی آجش بگار آج فقط سر کدی اگه کرده جان اگه افغانستان از مشکلاتی کوشن باید کد ترتیب ده حل بین کدی ما مشکلات اگه الوالات پیدا بید کدی مشکل سن و پنده ده پمان ولی سب غنده فقط کدی یوگا باید اگه مانا زیاد خلق که اگه افغانستان کجا باید مقاومتی دوام ایلا خلق صلح ایرائج خو خلاص نظر جمعه بری خاص گپ کمید من مجلس کوچا کتی کی ویانا میس جشت توپی احمد مسعود کاج طبعا تیشیزه ریای دیس تایگه دشت توبی سمین کرد ایسب احمد مسعود مقاومت ساغتی کدا خلقنا نظری شی که جنیان تاسبه میباره تینی شخصی نظر کوشی او آیا من تنی هم فکری تستوای البته اما این شورا داره اگه
افغانستان عالی شورا نجات افغانستان عالی شورا نامیده تی کجا جمع افغانستانی مشران اکثر آن موجود ها میبی کی که کتی مشرانن تی کجا مارشال صاحب دوست ماست محقق صاحب است استاد عطا محمد نور است صلاح الدین است اسماعیل خان است خود احمد مسعود است و استاد سیاب است انور دکتر انور من با ارگندی بلس نماینده آساد از اسلامی جدا بیان تاجین خان کماندان صاحب عامل و جنرال صاحب رازق شهید الله و ممتان حسام اکثر مشران حکومت پیگرکای مشورا کجا وجود داره خود احمد مسعود باز البته منی گفتم خلاص بن اگه تو کدی سوال که واسه اما این شورا داره عمومی می پلا منا دوستی هم با واسطه پلا باید می پلا احمد شاه مسعود می پلا بسی پاو پلا دا پاگمو ایرام دوشنگ بیگا به بی کویگا البته من تان هیچ مشرقی کجا ایوه جنگیز اراده نداره دوستی هم سی اندیوالی هم دستنا سی ولی جنگیز اراده لام هم ایوه انتخاب نسکه اکس جنگ که منتنی توستی البته جنگ من فکر کنم مرخای جنگ کمان جنگ هر از پنده نسی من میراگم اگه مانا همیشه ای پن پیدا به هر ترتیبی ده هر قیمتی ده دوست ماست اندیوال ماست ولی متاسفانه هر گبستا پلام هم نظرم ولی جنگی بارا ایوه موافق نیم شرید جنگی ایوه نصر ما اگه کدی شورا داره اگست سه شورای به ایوه جنگیز انتخابی نسی که وی یعنی ایوه ما ایرگست اگه صلح پندیدی پولا پس صلح بین صورتی اگه ای حکومت اگه مانا موقت حکومت ای افغانستان کجا نباید طالبان تن نورین حکومت اگه مانا تی کجا انتخابات دیگه پن برابر بین انتخابات کجا اگه هر کی اگه رای گریجین سه باید افغانستان رای جمهوری بین اگه افغانستان کچ انتخابات بین میاندی حاضره که پای انتخابات کی یعنی طبعا شرایط برابر تن خواندی افغانستان هم آباده ننسی هر آلده هر شرایط کجا باید افغانستان کجا هر پلان باید سه خیر است افغانان ناخیری کجا تی افغانستان بارات تی کجا هر شرایط کجا باید آمادگی داره اجسه په افغانستان کو امارت اسلامی کی ټاله کپوړه مکتب از دروازې بند کواشن تعلیم سے اجازه نشي او مکتبی کنوړي کن میبارک تنی شخصی نظر کوشي مهرباني البته امده معلوم سه که جنگ ایران پاکستان سعودی عرب تمام دنیا کجا مکتب جلاسه من کاملا شریعت نگاه ده به مدرسه ها بندکیگی کدالگان ها مدرسه ها بندکیگی خاص شرایطی به بندکی رانت نگی باید ببندن من کاملا مگابید مخالفی باید جلاته اخن که شایدانه از پړکونی دولت دای هم راځي نه کی در حال کې پارلمان کو چې خلک نمائندگی کی کو رقم دولت لري کوتی نظم از طرف داری مهربانی من میکوجا پوی آهم اگه مانو وقتی اگه اشرف غنی حکومتی بیاد خرجه وقت الله بگارا اگه سوا سوا ما همیشه میوام سی اگه خرجه سر باید شعور هنمان اگه میل ما حکومتی آدی سه بدترین حکومتی اگه مانا یک مسلمان افغانستان گرده نتی من این حکومت ایراگم اگه مانا خارجیان نا اسنتن افغانستان از کدی خلقیان ته خاص آزاد رای دی ایویت پشتیبانی دی مده معلوم سی اگه هر رئیس جمهور اگه ایوه دیدیچ صندوق کجا رای ایتای تخلیبی دیدیچ افغانان نا جو نمایندگی همانا نکیدا به اگه نه واگ خارجیان زوری دی نه واگ من این حکومت دی اگه میسه اولس رای دی واتی تشکر عزیز سازمان ملل متحد جشت توپیده من بغا که دوشنبه و سهشنبه دواسه کوچه قطر از مرکز است دوحه کوچه افغانستان از وزیر است برای مجلس بی که مهم شوی مجلس او کوچ تما داریم مجلس دای البته دوحه اما صحیح آمده داره است خلقی اگه کمی اگه افغانستان و جنجال و قتل و کدول اگه اضافه بیچ
سسیم خطر است برگدی آگه تا افغانان الی حالت جوی حکومت نه آجان وری حکومت آجا جان البته گرب امیدواری سے خدا پاک ای پن پیدا بی پن ولی زیاد امیدوار نه است اگه مانا افغانستان از خیر استاوتی اجی سپوت جوانان که اروپا کو چاین بیلا بیل دلاجو پیواشن مظاهره کین او بیلا بیل مجلس کین هر کتی دلاستانک بیرغیشی که می تانک لرنگا بیرغ سامندن اوٹی باو که می تانک حزب سا بیرغ سا اوٹی کی کن می بارا تینین جوانان نی نظر کچھ پیغام داری من پورا به تکرار کردم من باید جوانان خواهشم ایلوسه که افغانستان کلی ملی سرود و بیرخص اساسی قانون تطبیق کرده است باید تیسی منونه جو اما مشکلا به افغانستان کجا جمسه که هیگه پاگمان ای شای مناگمان وری شای مناگمان تیل در پدر و اروپا وری جان آمان فقط منا جوانان اونده خواهشم ایلوسه که ملی بیرغ باید منونه اجی سب تشکری کن که پشهی برنامه تی وقت کم اکاو که فکر کم اول دفعه شی که پشهی برنامه آزاد باس کو چه حاضر بی کوئی احساس داری ولی خوشحالم واقعا که منان دا اوقات که وی نسی اگه پشهی جو بیده تیناس کوئی جوان پیدا بی منان دا اوقات که ای جواب استاده من جو اما زبانن سے باید هر ترتیب ده میسی کجا باید پورا کنم تشکر اجی سب آخر والا سوال صفتی ده کچھ پیغام داری افغانستان از خلق انسان تی افغانان نے مهربانی افغانان کدی جوانان اگه خارج کجان هر کشور اگه آنی افغانستان خصوصا خارج اگه منا نظرم جوشه اگه ما باید تعالیم سوگه دوام دادا اما پامل و روان افغانستان داری بیان روان کنای نیویا مبو افغانان تقلیب کجان تینی اگه هر خدمت که دا بعدی کمک کردی تینی کلی او ای خواهشم جوشه اگه من نا امید مبی اما افغانان آمان افغانستان ما جاین سے ذاتی انشالله اگه امیدواری سے اگه این وقتا به افغانستان از خلقی آمان افغانستان کجا آزاد این با جایی اگه تجمعنا مللی ورتی او لینه چی که جوان کما تشکر زندگی مهربانی وہ زیاد مهربانی ہے کہ تو پشہیدی میرا ہوندا سوال جواب کے دے اور جواب دے تشکر خدا کہنا کہ میں سوال جواب تینا کنا دستے وڑی تا او نونانی وندا به کدی آج فقط جو تمام کمک الى بلژیک یا اروپا کجا خلقنان تقاضا یا خبر بیایی ایوام جمعنا تقاضا یا اگه مملعنیم اما هم چما دوستان یا برنامه جو بهن جمع خلق کمک آن لاجم ابو خوشحال هم او دوستان بو خوشحال گربه تشکری که مجی سب کناتی ارکاله نی اوڑمن زندگی تشکر ایسا مهربانی دوستان ما به هم تشکری کیم که با جان برنامه تعقیب کیا چی تاور برنامه جان ما مرشد الله سادت امودا اجازه ایدیم الله یارا و مددگارو الله پامان